چطوری به موخوره دچار نشیم؟ اصلا موخوره چی هست؟ به چه دلیلی ماها ممکنه این رو روی موهامون تجربه بکنیم که ساقه موهامون شکننده میشه یا خورد میشه توی دست و موهامون دو شاخه میشه یا به اصطلاح موخوره میزنه؟ آیا درمان داره؟ روش‌های پیشگیریش چیه؟ از چه محصولات مراقبتی استفاده بکنیم یا چه کاری انجام ندیم یا بدیم که به موخوره دچار نشیم؟ قراره تمام این سوالات رو اینجا بهش پاسخ بدیم. مطلب خیلی خوبی قرار از من بشنوید که توی زندگی روزمره‌تون میتونید ازش استفاده بکنید و به کار بگیریدش. متاسفانه به دلیل کامنت هایی که رهگذرها اینجا میذارن فکر میکنم این رو باید به تمام ویدیوها اضافه بکنم که مطلبی که میشنوید یک مطلب علمیه. کانال مدیمایند بر پایه مطالب و تحقیقات علمیه. اگر زمان لازم رو برای شنیدن این محتوا ندارید این ویدیو رو رد بکنید. سلام به کانال مدیمایند، خیلی خوش اومدید. ممنونم که اینجایید، من رو میشنوید. لطفاً یادتون نره که همین الان ویدیو رو لایک بکنید و اگر فکر میکنید که این مطلب میتونه به کسی کمک بکنه یادتون نره که باش به اشتراک بذارید. بریم سر اصل مطلب. موخوره چیه؟ موخوره که توی اصطلاح علمی بهش میگن تریکوپتولوزیس، یک اختلال اکتسابی در ساقه موه که به صورت شاخه شاخه شدن یا شکستگی های طولی در قسمت های انتهایی موهای ما ظاهر میشه. این مشکل معمولاً به دلیل آسیب های فیزیکی و شیمیایی به ساختار مو ایجاد میشه و به مرور زمان ظاهر مو رو مات، فرسوده و شکننده میکنه. حالا اصلا چرا موخوره به وجود میاد؟ چی میشه؟ از دیدگاه علمی ایجاد موخوره ناشی از فرسایش لایه‌های مختلف ساختارهای موه. آسیب‌های مکرر به ساقه مو مثل برخوردهای فیزیکی یا شیمیایی باعث میشه که لایه‌های محافظ مو به خصوص کوتیکول که لایه خارجی محافظ مو هست از بین بره و به کورتکس که بخش داخلی مو هست آسیب وارد بشه. حالا بیایم بشنویم و ببینیم که مهمترین عامل یا عوامل ایجاد موخوره چه چیزهایی هستن. اولیش آسیب‌های فیزیکیه. یعنی چی؟ یعنی برای مثال شونه زدن و برس کشیدن مکرر، خشک کردن مو با حوله‌های زبر و بستن موها به حالت‌های محکم میتونه به مو فشار بیاره و بهش آسیب بزنه. این حرکاتی که گفتم منجر به ایجاد استحکاک زیاد روی سطح موهاتون میشن که در نهایت به شکستگی و دو شاخه شدن موها منجر میشن. حالا آسیب‌های شیمیایی چی هستند؟ فرآیندهای مثل دکولوره کردن، بلیچ کردن یا حتی رنگ کردن بدون استفاده از دکولوره و یا بلیچ یا استفاده از محصولات شیمیایی قوی موجب شکستن پیوندهای شیمیایی در ساختار موهاتون میشه و مقاومتش رو کاهش میده. مورد بعدی حرارت میتونه باشه. استفاده از ابزارهای حرارتی مثل سشوار، اتو یا فر مو به ویژه در دمای بالا باعث تبخیر رطوبت طبیعی مو میشه و اون رو خشک و شکننده میکنه. حرارتی که میدیم پیوندهای ضعیف مو رو میشکنه و به مرور باعث بروز موخوره میشه. اینجا یه تیکه اضافه کنم برای دلنگرانان. زیر ویدیو قبلی من نوشته بودن که تو که همش موها سشوار کشیده است. من فکر میکنم 6-7 ماه هست به غیر از زمانی که میرم و موهام رو برای مثال کوتاه میکنم که هر 6 ماه یک بار باشه هیچ وقت از سشوار استفاده نکردم. اگر ویدیو میگیرم یه موقع و میبینید که موهای من یک ویوی داره، من از این روش‌های هیتلسی استفاده میکنم که اینجا عکسش رو میذارم. شبا موهاتون رو میتونید دورش بپیچید. خیلی هم شله، لازم نیست که حتما بکشید و سفت باشه و صبح که بیدار میشید موهاتون یک ویو قشنگی داره. حتی اگر مجبوری توی ماه 2-3 بار سشوار بکشید، مهمونی میرید، برنامه‌ای دارید، ویدیویی میگیرید، عکاسی میکنید، هرچی، حتما یادتون نره که از اسپری استفاده بکنید که موهاتون رو در برابر حرارت محافظت میکنه. اون اسپری ها رو به هیچ عنوان کنار نذارید چون واقعا کار میکنن. اگر مجبورید موهاتون رو سشوار بکشید. کنار اون نور خورشید و اشعه یوویه. خیلیاتون بهش فکر نمی کنید. اشعه ماورای بنفش همونطوری که میتونه به پوست ما صدمه بزنه و من ویدیو ساختم و گفتم حتما از ضد آفتاب استفاده بکنید، این بالا هم میذارم.
این اشعه میتونه به موهاتون آسیب بزنه و باعث از بین رفتن پروتئین های موجود در ساختار مو بشه و همین باعث شکنندگی و در نهایت خشکی موهای شما میشه. حالا بیایم با همدیگه یاد بگیریم که چطوری میتونیم از موخوره پیشگیری بکنیم. چه کار میتونیم انجام بدیم؟ برای جلوگیری از موخوره بهتره به موهاتون کمتر آسیب بزنید و از روش‌های علمی مراقبت از موهاتون استفاده بکنید. اولین چیز کاهش استحکاکه. وقتی که موهاتون رو شونه میکنید، موهاتون رو به چند تا قسمت تقسیم بکنید و از پایین به بالا شروع کنید شونه کردن. منظورم چیه؟ خیلیاتون از بالا برس میکشن به پایین و همین یک استحکاک خیلی زیادی رو ایجاد میکنه و یکی از کارهای خیلی خطرناکیه که میتونید انجام بدید و به موهاتون آسیب بزنید. چه کار باید انجام بدید؟ توصیه میکنم که موهاتون رو به چند قسمت تقسیم بکنید، مثلا 3 یا 4، و هی پله پله بالا برید. پس به این نکته حواستون باشه، برای اینکه خیلی از ماها ناخودآگاه این کار رو انجام میدیم یا سخت شونه میکشیم که اون گره ها رو باز بکنیم. شاید گره باز بشه ولی صدمه زیادی به موهاتون میزنید. دومی که خیلی مهمه و جدیش بگیرید، استفاده از روبالشی و کشهای ابریشمیه. کش موی ابریشمی، جنس ابریشم یا سیلک باعث کاهش استحکاک و جلوگیری از آسیب دیدگی سطحی موهاتون میشه و این نوع محصولات که ابریشم خالص باید باشن و با پلاستیک نباید قاطی شده باشن، چون که سطح صاف و صیقلی دارن، از گره شدن مو و شکستگی موهاتون جلوگیری میکنن. و مورد بعدی بستن موهاتون به شکل شل و آزاده. بستن موها به شکلی که تحت فشار زیاد نباشن و استحکاک کمی با سطوح مختلف داشته باشن یه راه خیلی خوب برای پیشگیری از موخوره است. حالا بیایم ببینیم از کدوم محصولات مراقبتی میتونیم استفاده بکنیم در کنار رعایت این اصولی که بهتون گفتم. یه سری محصولات هستن که به حفظ ساختار و سلامت موهاتون کمک میکنن. 1. محصولاتی که حاوی کمپلکس پلی الکترولیت هستن. این محصولات درشون ترکیباتی هستن که به طور موقت موهایی که دو شاخه شدن رو به همدیگه میچسبونه. ترکیباتی هستند با بار مثبت و منفی که مثل آهنربا عمل میکنن و به کاهش ظاهری موخوره کمک میکنن. این یک راهکار موقتیه و تاثیرش با شستن از بین میره. اگر ساقه موهاتون به طور کلی آسیب دیده و دمج شده، این محصولات میتونن تا یک کمکی سطح مو رو سالمتر نگه دارن، ولی میگم موقتیه. مورد بعدی که حتما تکرار بکنید، شامپو و بعدش نرم کننده مناسبه. شامپوهای مناسب برای پوست سرتون و نرم کننده های قوی به خصوص برای ساقه و نوک موهاتون یکی از روش های خیلی خوب برای حفظ سلامت موهاتون هستن. نرم کننده ها اگر نرم کننده خوبی باشن باعث بازسازی و تقویت کوتیکول مو میشه و از شکستگی و خشکیش جلوگیری میکنه. و اما مورد بعدی روغن‌های مراقبتی و مغذی‌اند. روغن‌های مو حاوی سیلیکون و ترکیبات مفیدی هستند که از استحکاک بین موهاتون جلوگیری میکنن و برخلاف باور عموم، سیلیکونی که توی این مواد یا روغن‌ها وجود داره برای موهاتون مضر نیستن. چرا؟ چون مثل یک لایه محافظ عمل میکنن و موها رو در برابر آسیب‌های محیطی حفاظت میکنن. پس ازشون غافل نشید. حالا یک بحث مهم، محافظت از مو در برابر نور خورشیده. قرار گرفتن در معرض اشعه ماورابنفش همونطور که گفتم باعث تخریب پروتئین هایی میشه که در سطح موتون هست و باعث شکنندگی میشه. استفاده کردن از محصولاتی که محافظ یووی هست، بعضی از اسپری های مو هستن که درش یووی پروتکشن دارن. همون کاری که ضد آفتاب با صورتتون میکنه، داخل این اسپری ها هم موادی هست که از موهاتون در مقابل اشعه یووی محافظت میکنه. حتما کلاه سرتون بذارید اگر که آفتاب مستقیم هست. حتی اون بخش از موهاتون، نوک موهاتون یا ساقه موهاتون که در معرض آفتاب هست رو هم یه جوری بپیچونید و زیر این کلاه قرار بدید که نور خورشید مستقیم روی ساقه موتون نتابه، چون که خشکش میکنه. کوتاه کردن موها. حالا راجع به این صحبت بکنیم. اگر از موخوره رنج میبرید، شما چاره‌ای ندارید جز اینکه اون بخش صدمه دیده رو کوتاه بکنید، برای اینکه اون بخش به هیچ عنوان ترمیم نمیشه.
پس یکم از بالاتر اون بخش موهاتون رو کوتاه بکنید. حالا چطوری موهامون رو شونه بکنیم که موخوره نگیریم؟ شونه زدن موها وقتی که موهاتون خشک باشه به موخوره منجر میشه. ولی شونه زدن موهاتون تو حالت خیس هم ممکنه باعث شکستگی بیشتر بشه. حالا چیکار باید بکنیم؟ فارغ از اینکه حالت موهاتون چطوری هست با دقت و آرومی شونه بکنید و اگر موهاتون فر هست یا خیلی گره میشه یه سری اسپری هایی هستن که ضد گرن، حتما اون اسپری ها رو بزنید و بعداً شونه بکشید. در کل شونه به خصوص برای مثال شونه های چوبی خیلی بهتر از برس ها و یا شونه های پلاستیکی هست. چند تا نکته خوب براتون دارم و بعد ویدیو رو ببندم. موقع شستشو شامپو رو بیشتر برای پاکسازی کف سرتون استفاده بکنید. شامپو رو کف سر بریزید، ماساژ ملایم بدید، پوست کف سرتون تمیز میشه و دیگه شما نیازی ندارید که ساقه موهاتون رو بسابید، برای اینکه خیلی ها شامپو رو روی قسمت انتهایی موهاشون میریزن و شروع میکنن به چنگ زدن و این کار یک آسیب خیلی جدی به ساقه موهاتون میزنه و همین میتونه موهاتون رو مستعد موخوره بکنه برای اینکه موهاتون رو میشکونه. نکته بعدی، از حوله های مخصوص مو استفاده بکنید. حوله های بزرگ و سنتی که معمولا ما روی سرمون میبندیم چون بافت زبری دارن به موهاتون آسیب میزنن، ولی حوله های مخصوص از اصطکاک اضافی جلوگیری میکنن و سبکترن، پس موهاتون رو میتونن بدون آسیب خشک بکنن. یه نکته دیگه این هستش که هفته یک بار یا 2 هفته یک بار حتما از ماسک های مغذی و هیدرات کننده استفاده بکنید، به خصوص اگر موهاتون آسیب دیده است. کمک میکنه که اون کوتیکول در هم ریخته رو حال و هواشو بهتر بکنه. و چیزی که همتون یادتون میره استفاده روزانه از روغن‌های محافظتیه. تحقیقات خیلی زیادی کردن و نشون داده که استفاده از چند قطره روغن مو به صورت روزانه به خصوص روی ساقه و قسمت انتهایی مو به حفظ نرمی و رطوبت موهاتون کمک میکنه و اونها رو در برابر آسیب‌های محیطی محافظت میکنه. رو بالشی که میخوابید سرتون رو تکون میدید، هر حرکتی که باعث تکون خوردن موهاتون بشه همین میتونه باعث صدمه زدن به ساقه موهاتون بشه، به خصوص اگر که موهای نازکی دارید. پس هر شب چند قطره روغن استفاده بکنید برای اینکه اون رطوبت رو توی ساقه موهاتون نگه دارید. من توی این ویدیویی که این بالا براتون میذارم راجع به این که چطوری رشد موهاتون رو بالاتر ببرید صحبت کردم. خیلی ها هستن که احساس میکنن که رشد موهاشون متوقف شده و دیگه موهاشون بلندتر نمیشه و رشد نمیکنه. حالا بلند شدن زمانی مهمه که موهای شما سالم باشه. پس بهتون توصیه میکنم این ویدیو رو ببینید برای اینکه بهتون مواردی رو یاد دادم که توی خونه با هزینه خیلی کم میتونید درست بکنید و ازش استفاده بکنید و به رشد بهتر و سلامت موهاتون میتونه کمک کنه.